سلام علیکم دوستای عزیز. امروز ما و شما Conditional Formatting این موضوع رو میخوانیم. خود Conditional Formatting به معنای اضافه نمودن شرطیت ها یا در صورتی که ما شما میخواهیم از یک مقدار اعمارگیری کنیم و نتیجهش به یک نوع دیگه، به یک شکل دیگه، به یک فرمت دیگه نشان بدیم. باز از گزینه چی میکنیم؟ استفاده میکنیم و میایم خوب است که شما در یک از جدولات تطبیق کنیم. نمبر نیم به طور مثال نوشته میکنم که تایم، نوشته میکنم اوکی سالری، اینجا نوشته میکنیم جاب. درست است؟ نفر 1 2 3 4 5. اوکی اجمل، نصیب، غلام، مثلا بسیره، مثلا فروزان. اینا به این ورشون وظیفه تعیین میکنیم. مثلا یادم است انجینیر، یادم است دکتر، یادم است تیچر، این شخص است مدیر، شخص هم است کوک. بین در بخش سالری مثلا 20,000، مثلا 23,000، مثلا 16,000، مثلا 14,000، مثلا 10,000. قسمت کالم دی میایم میره انتخاب میکنیم. از بخش نمبرینگ شما برای کرنسی رو تعیین کنین. کلمه واحد پولی افغانی هم چی شد؟ اضافه شد. از قسمت دیکریز دسیمل اشاره اضافی رو هم چی کردیم و شما حذف کردیم. درست است؟ ببینین خانه سالری رو انتخاب میکنم. میایم از قسمت Conditional Formatting، گزینه اول است هایلایت به معنای نشانی ساختن. اولین گزینه نوشته از greater than یعنی بزرگ است. بالا از شما کلیک کنین، ببینید اینجا شما قیمت بدین که بزرگ است چند. مثلا نوشته میکنم من بزرگ است 15,000. درست است؟ یعنی اونمو اعدادی که از 15,000 بلند هستن به این دیجا برشان شرط بگذارید که بک‌گراندشان چی رنگ باشه و رنگ متن چی رنگ باشه. اینجا شما میشه که انمی جمله که بر شما گفتم بک‌گراند و رنگش از رنگ سرخ باشه، بک‌گراند و رنگ متن از رنگ زرد، بک‌گراند و رنگ متن از رنگ سبز و اینجا هم بک‌گراند رنگ سرخ روشن و اینجا متن سرخ و اینجا هم باردر چی میشه؟ سرخ میشه. از قسمت کاستم فرمت شما میشه که خودتان تعیین کنین مثلا که توسط کدام رنگ ها چی شوه؟ پر شوه. مثلا من گفتم کسایی که از 15,000 فیسشان ماشان زیاد است، پس اونا رنگ چی نشان بده؟ رنگ سرخ. اوکی کنین. اینجا هم اوکی. ببینین 3 نفر که از 15,000 فیسشان چی است؟ بلند است. رنگ سرخ با خود چی میکنن؟ اختیار میکنن. یک بار فقط این مقدار انتخاب کنین. دوباره دیجا بیم 15,000. مثلا میگم رد تکست، رنگ متنشان چی شود؟ سرخ شود. اوکی. ببینید رنگ متن چی است؟ سرخ است. بیاین دوباره را انتخاب میکنیم و شما Conditional Formatting less than کوچک است. شما میشه که قیمت کوچک است بدین. مثلا از 12,000 پایین رنگ متن مثلا زرد شود، بک‌گراند زرد شود. اوکی. ببینید از 12,000 پایین فقط یک قیمت داریم که چی است؟ 10,000 است. بک‌گراندش چی میشه؟ رنگ زرد وقت میگیره. باز همین انتخاب میکنم. قسمت Conditional Formatting between در وسط. مثلا کلیک میکنین شما، مثلا میگم در وسط 11,000
و الا 20,000 20,000 نه 14 15 14,500. اگر قیمت بین 11,000 الی 14,500 باشه بیاین مثلا میگیم باردرش یا اطرافش رنگ چی رو بخواد بگیره؟ سرخ. اوکی. ببینید فقط همین کلمه 14,000 بین 12,000 و چی است 14,500 بس همین خطوط اطرافش رنگ سرخ بخواد چی کرد اختیار کرد. این قسمت ایکوال اگر قیمت مساوی شود مثلا میگین مساوی باید یک چیز مثلا فرض کنیم که اجمل بر ما فیس نداده یک کس میگه اجمل فیس نداده ما میگیم کسایی که فیس ندادن اونا رنگشان چی شود رنگ بگراندشان سرخ. پس از این قسمت میگیم مساوی رو انتخاب میکنم مثلا میگم مساوی کلمه اجمل رو نوشته میکنم میگم اینا بگراندشان چی شود سرخ. اوکی. ببینیم کلمه اجمل بگراندش چی میشه سرخ میشه. بعد از دوستای عزیز گزینه تکست هست. شما میشه کدام متن جستجو کنین متن پیدا کنین متن برش استایل بدین فرمت بدین دیت کدام تاریخ دوبلیکیت اگر کدام قیمت چی باشه تکرار باشه. مثلا در اینجا نوشته میکنیم شماره چند 6 نفر شما 6 هم نامش چی است بسیره است. درست است. بسیره مثلا چی کار است بسیره مثلا منیجر است. فیس بسیره 17,000. ببینید بس دیگه قسمت نامه رو انتخاب میکنم میام قسمت Conditional Formatting Highlight Duplicate. اگر قیمت تکرار باشه باز برای ما رنگ آبی رو اختیار کنیم. اوکی. اوکی. ببینید دو بسیره عین قیمت دارن عین فرمول است عین سپیل است تکرار هستن پس رنگ آبی رو بخواد چی کردن اختیار کرد. اینجا گزینه تاپ باتم رولز اینجا مثلا شما بیاین در قسمت یک جدول دیگه جور میکنیم نمبر 1 2 3 4 5 10 نام جنس و پرایس قیمتش ماوس کیبورد پن پنسل نتبوک رولر دستر وایت بورد مانیتور LCD مثلا چاک تنباشیر شوز ویج هم بوت آموزه. به این در قسمت دبل کلیک تا خانه ها برابر بزرگترین متن خود بزرگ بسازه. ماوس به این یک کلیک میکنیم انزرت به اینجا اضافه میکنیم که کوانتیتی تعدادش 2 3 35 7 8 4 90 12 5 55 5 8 9 این تعدادشان است. قیمتش ماوس 120 کیبورد دادن است مثلا 500 پن 35 دادن است مثلا 1000 پنسل 7 مثلا 100 نتبوک 8 دادن است مثلا 800 رولر مثلا 40 دستر 90 دانه است مثلا 540 وایت بورد 12 دانه است مثلا 2300 مانیتور 55 دانه است مثلا 55000 LCD 7 دانه است مثلا 96000
چاک تباشیر پایین داره است، مثلا 60 شیز 8 جور است 12,000 و بوت 9 جور است 9,730. از قسمت اینا را انتخاب میکنیم، میایم از بخش علامه افغانی را اضافه میکنم. ببینیم ما اینا را انتخاب میکنم، انتخاب شد. میایم از قسمت تاپ باتم، تاپ 10 آیتمز در قیمتی که بلند هستند ایره کلیک کنید. میشه که شما از بخش قیمت ها در قیمتی که بلند است شما برش اگه استایل بدین، میشه که تعدادش هم چی کنید کم کنید. میگیم نه 5 قیمتی که بلند است، 4 قیمت، 2 قیمت، 3 قیمتی که زیاد بلند است. برای ما بک‌گراندش رنگ سبز بگی و خودش هم رنگ سبز خیره چی گو. اوکی درست است. یه تا حالت به خود چی میکنه اختیار میکنه. باز همین را انتخاب میکنم 10 top percent 10% بلنده. اوکی میکنم. اینجا میشه که 10% بلنده، شما کم زیاد هم کنید. مثلا میگیم 5% بلنده، 5 قیمت فیصدی هاشون بلنده است، بک‌گراندشان مثلا رنگ نارنجی. اوکی فقط یک قیمت در جمله 10 قیمت چی بود بلندتر بود، فیصدی بلند بود، رو بر ما چی کرد اضافه کرد. از این قسمت شما میتونین باتم 10 آیتم در قیمتی که نمرهشان کم است باز تعداد کم زیاد کنیم. باتم 10% در قیمتی که اوسطشان چی است، فیصدیشان چی است، پایین است. اوریج اباو اوریج اوسط بلند برای شما نشان میده. مثلا اوسط بلند رنگ متنش سرخ شود. اوکی هر اوسط بلند که باز رنگش متنش میشه سرخ میشه که میتونه است. درست است. باز همین رو انتخاب میکنم. از قسمت اوسط پایین میگم اگه اوسطشان پایین است بک‌گراندشان رنگ چی کو این رنگ. اوکی ببینید کدامش که اوسطش پایین است بک‌گراندشان به این رنگ میشه. بعد از گزینه چی است؟ دیتا بار است. دیتا بار وظیفه چی است که اینمی موضوعات به شکل رنگ نشان میده و عدد زیاد رنگ زیاد، عدد کم رنگ کم. کلیر رول بیایید. clear rules from selected cell همین سلای را که شما رول دادین این قوانین چی میکنه حذف میکنه. clear rules from entire sheet دینیم تمام شیت کدام قانون داشتین را حذف میکنه. میگیم نه اینمی متنی که انتخاب شده. اوکی باز هم در قسمت میم دیتا بارز ببینید متن زیاد قیمت زیاد رنگ زیاد، متن کم قیمت کم. درست است. مثلا همین 40 نیست نوشته میگیم که اینمی چند شده 400 یا 400. ببینید رنگشان نسبتا چی میشه زیاد میشه. باز همین انتخاب میکنی. اگه خواسته باشی اینمی به شکل این گزینه رنگ ها رو نشان بده به این شکل باز ببینید به این حالت هم نشان میده. او که قیمت زیاد است رنگ سرخ، قیمتش کم شده ایسا رنگ مثلا سبز به خود گرفته و از او کمتر مثلا قیمت رنگ زرد به خود میگیره. و شما میتونید از این رنگ هم چی کنید تطبیق کنید. مور رولز خودتون قوانین چی کنید اضافه کنید. مثلا lowest value قیمت پایین مثلا میگیم رنگش چی باشه سرخ. highest value قیمت بلند رنگش چی باشه highest value مثلا قیمت بلند رنگش سبز. اینه اوکی ببینید قیمت پایین رنگ سرخ و قیمت هایی که پایین بلند است رنگشان چی میگیره سبز فقط میگیره. دیگه دسته از این سیره کنترل زاید میکنم. اینم کنترل زاید باز میاد در قسمت آیکن است. یه بساس آیکن نشان میده. آیکن سبز به طرف بالا قیمت بلند، آیکن زرد به طرف پس قیمت وسط و آیکن سرخ به طرف این قیمت پایین. و از این گزینه شما میتونید استفاده کنید. رنگ سبز رنگ قیمت بلند نشان میده، رنگ زرد وسط، رنگ سرخ هم رنگ پایین قیمت پایین. از این گزینه میتونید شما چک کنید استفاده کنید. بعد از گزینه چی است؟ گزینه فرمت از